صد سلام به حضور همه شما هموطنان عزیزم، خانم ها، آقایان، مشتریان پروپاگورس برنامه از شما میپرسم. از هرچه بگذریم سخن دوست خوشتر است. دوست و معلم بسیار محترم و ارزشمند امروز برنامه ما که میدونم شما خیلی دوستشون دارید، از تماس‌های شما اینطور برمی اومد، حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب دکتر عابدی هستند که به نیابت از همه شما به ایشون سلام و صبح بخیر میگم. عرضم به خدمت انور عالی که منم شما رو دوست دارم، اما سر یه سری بینندگانتون یه سری شبهات هست که باید به کتاب فقها و علما و المقبولین و صوت المدرات و البدل و تحریر الوسیله امام مراجعه کنم ببینم چیه یه من ماست چه حکره داره. در خدمت شما هستیم. خیلی متشکرم. سیمونویون. خب موافق باشید تا شما موافق باشن خیلی سریع بپردازیم به سوالات. آقا اجازه است؟ با ایزه پدر مادرم و بزرگترا. بله. 0915 154 شماره آخر 91. در مسائل شرعی چقدر میتوانیم از عقل خودمان استفاده کنیم؟ در رابطه با عقل احوط این است که مطلقاً استفاده نشود. همینطور آکبند تو کارتون تحویل گرفتی همونطوری هم میری تحویل میدی. مثلا خود امام هم وقتی داشتن رساله‌شون رو از رو مینوشتن اصلا از عقلشون استفاده نکردن. ای دریغن و دریغن و دریغن و دریغا فی العقلا نکردن آقا. بیشتر از عضلات 6 بازوشون، 7 کمرشون، 8 زیر بغلشون، 16 پشتشون استفاده کردن. با توجه به این وقت کوتاه خیلی جذاب و مفید شما فرمودید، از شما ممنونم. چون داشتم این سوالو گفتم شما چجوری می‌خواید توی فرصت کوتاه؟ سلام عرض کردم، صبح بخیر. گفتن به من میهمان دارین، ما خوشحال شدیم. الو. سلام عرض کردم. سلام. صبح شما بخیر، محبت شما خسته نباشید. ببخشید می‌خواستم ببینم اگه قبلا ما توی عروسی‌ای که شرکت می‌کردیم فیلم برداری نه تو فیلم و عکسمون بوده، حالا که پشیمون شدیم توبه کردیم، میخوام ببینم تکلیف این فیلم‌ها و این چیزایی که تو عروسی‌ها کاری که می‌کردیم این تکلیف اینا چی میشه؟ یه سوالی بود که برام همیشه تو ذهنم بود. خیلی ممنونم. اتفاقا سوال خیلی هم ممکنه باشه. از طرح سوالتون ممنونم. خواهش می‌کنم. خسته نباشید. بخیر. خدا نگهدار شما. خداحافظ شما. عرض کنم من باید خدمت ایشون عرض کنم که حکم این مسئله بستگی به نوع کاری که در اون جشن صورت گرفته داره. عرضم می‌خوام حالا من نمیدونم چجوری توضیح بدم، ولی خب اگر با توجه به محدودیت‌ها اگر تا این حد باشه، یعنی این حد باشه، یعنی این با یه معذرت‌خواهی از یه مرجع عالی قدر حل میشه. اما نه اگه اینو زدی یه نون تافتون هم بغلش چی؟ اون وقته که بعد یه پولی هم بریزی به حساب حضرت امام، بعدم بری از مقام معظم حلالیت بطلب. اگه نه قضیه بیخ داره، یعنی اینو اومدی یه تافتون هم انداختی این ورش، یه بربری هم این ور اومدی واسه شینگره برانه شوندره برا، دیگه اون موقع دیگه پشیمونی سودی نداره. تقصیر از شما ساقطه، یعنی سینی و ساقی و سینی بلبلا و به قول شاعر اینا همش تقصیر ماست، تو که گناهی نداری به جز به مرقد امام، به جای راهی نداری به جای راهی نداری. سینه تو خب حتما سوالتون رو به خوبی پاسخش رو شنیدید از حاج آقا. به هر حال اگر که میشناسید میتونید بگیرید عکس یا فیلم، اگر نه که تکلیفی به عهده شما نیست. بریم سراغ سوالات بعدی. خرید و فروش آلات موسیقی حرام است یا نه؟ این بستگی به موارد استفادهش داره. اگه آلات موسیقی رو بخوای بخری ولی ازش برای موسیقی استفاده نکنی حلال. مثلا چوب ویالون رو میخری، این چوبی که از باهاش اینجوری میکشن میرن میان بالا پایین، باهاش پشتتو بخارونی، این احوط آن است که حلال است. تنبک رو میخری توش کلمشور و خیارشور میذاری، این مانع نداره، احوط از اینو که حلال است. یعنی از شما چیه؟ ساقطه. این استفتاحات مقام معظم رهبری هم همینو میگه. اینجا مسئله نیت خیلی مهمه. اون نیتی که تو دلته، دل میدی، این دله، باید نیتت قربتن الالامام باشه. من خودم تو حوزه تنبک رو میبرم با آیات و حزام و مراجع اینا میشینیم اونجا. من نمیگم ضرب آوردم 6 و 8 بدم که تو ول بدیش کنی، قفل آزاد کنی، رسایکل، اینو نمیخوام بگم.
اونجا جمعی با همه آیات نیت میکنیم به خالی کردن دبه شور. من خالی میکنم ربی رو خالی میکنم اونا شورشو در میارن دیگه. اون وسط عرضه یا همین مقام عظما وقتی از نیشون استفاده میکنن نیتشون موسیقی نیست، نیت مقام عظما موسیقی نیست، نیتشون چیه؟ نیو میذارن دم لبشون فضاءً و متواضعاً فی فضاء اون، که اگه من اون نیو بزنم تا 6 سال ردیف موسیقی میشم. خب دیوانه ها چه تکلیفی دارن؟ وضعیت آخرت آنها در مورد بهشت و جهنم چطور است؟ در این زمینه کلا دو نوع دیوونه داریم. یک کسی هست که دیوونه بازی در میاره مثل احمدی نژاد که دیوونه بازیاش تو همه جای دنیا چیه؟ مشهوره. یکی هم هست که دیوونه است مثل خودم. ببین من آدم دیوونه ایم، دیوونه تر از این حرفام، برای همینم من آوردم تو این برنامه. ببین من دیوونم، احوطم اینه که دیوونه باشم. تو هم دیگه سوالای سینو اینا بکنی این سوالا کشکی نپرس. درست. دیوونم من. آیا زیر چانه هم جزء صورت محسوب می شود و باید پوشیده شود؟ در این رابطه اختلاف فتوا هست. یه سری میگن زیر چونه جزء پیشونی حساب میشه. یه سری از مراجع معتقدن که زیر چونه ادامه کمره، یعنی کمر اومده کشیده رفته زیر چونه. ولی من خودم به مقام عظمای ولایت اقتدا میکنم که ایشون فرمودن مسئولین نظام جمهوری اسلامی بدانند زیر چانه جزء کف پاست و ما از حق مصنعمان کوتاه نخواهیم آمد. دیدید حالا اونایی که سوال کردن سر اون دیوونه ها الان فکر کنم جوابشون رو گرفته باشن که اینجا میفرماد طیب الله زیر چانه هاتکم احسنت بارک الله طیب الله ان شاء الله. الهی آمین. حاج آقا مثل جلسه قبل که من در خدمتتون بودم خیلی چیزا یاد گرفتم، خیلی خوش گذشت. دست شما درد نکنه. ممنونم از شما.